محمد زاهدی برگزار کننده این رویداد از من خواست که داده‌های غیر هویتی شما که موقع ثبت نام توی فرم ثبت نام وارد کرده بودید رو تحلیل بکنم. عادت ذهنی من اینه که توی داده‌ها تا جایی که میتونم کنجکاوی بکنم تا الگوهای پنهان رفتاری یا شناختی شما رو بشناسم و بعد بتونم بر اساس اون شما رو پیش بینی بکنم، شما رو سگمنت بکنم یا بر اساس اون عملکرد خودم رو در تعامل با شما ارزیابی بکنم. من رفتم سراغ متغیرهایی که شما توی فرم وارد کردید: جنسیت، سن، روش آشنایی، ساعت ثبت نام و هزینه‌ای که برای رویداد پرداخت کردید. نتیجه به این صورت شد: شما به طور میانگین مرد هستید، یعنی اگر میانگین رو به صورت مد در نظر بگیریم بیشترین شرکت کننده ها مرد هستند. سن میانگین شما 30 ساله است. من از کسایی که این ویژگی ها رو دارن خواهش میکنم دستشون رو بلند کنن. مردها دستشون رو بلند کنن. بسیار عالی، متشکرم. کسایی که 30 سال دارن یا نزدیک 30 سال دستشون رو بلند بکنن. بسیار عالی. کسایی که روش آشناییشون با رویداد از طریق معرفی دوستان بوده دستشون رو بلند بکنن. مرسی. کسایی که ساعت ثبت نامشون نزدیک ساعت 2 ظهر بوده دستشون رو بلند بکنن اگر یادشون میاد. مرسی. و کسایی که هزینه ثبت نام رو که پرداخت کردن 47,000 تومان بوده دستشون رو بلند کنن. خب داده فیک زیاد داریم، به اینا میگن داده پرد. بسیار عالی. من الان میخوام از تمام مردهای 30 ساله‌ای که از طریق دوستانشون با رویداد آشنا شدن و موقع ثبت نام ساعت 2 ظهر بوده و 47,000 تومان پرداخت کردن دستشون رو بلند کنن. 1 نفر، 2 نفر. انتظار 1 نفر 2 نفر رو داشتم و انتظار 0 رو هم داشتم. ما وقتی که میانگین رو روی ابعاد مختلف در نظر میگیریم به نظر میاد که میانگین هیچ حرفی با ما نمیزنه. این اتفاقی نیست که برای اولین بار برای ما افتاده باشه. در سال 1952 موقعی که آمریکا میخواست جنگنده های خودش رو طراحی بکنه برای اینکه بتونه سایز کابین خلبان رو به صورت فیکس بسازه، به میانگین گرفتن از ابعاد مختلف جثه تمام خلبانان نیروی هوایی روی آورد. یک کابینی ساختن و انتظار داشتن که بیشتر خلبان‌ها با این کابین ست باشن، فیت باشن و در نتیجه کارایی اونها موقع عملیات‌های نظامی بالا بره. بعد از چند وقت متوجه شدن که این کار نه تنها کارایی خلبان‌ها رو بالا نبرده بلکه به شدت اون رو کاهش داده. اونها هزینه خیلی زیادی دادند تا متوجه این شدن که میانگین گرفتن از ابعاد مختلف و متغیرهای مختلف عملاً باعث نمیشه که ما بهترین اندازه ها رو به صورتی که برای همه مناسب باشه به دست بیاریم. یک آزمایش دیگه توسط 2 تا از دانشمندان دانشگاه گلاسکو انجام شده که کار خودشون رو به صورت نرم افزاری روی وب هم منتشر کردن و شما میتونید به سایتشون مراجعه بکنید. اونها روی چهره سرچ میکنن، تحقیق میکنن، اومدن نرم افزاری رو دیولپ کردن، توسعه دادن که از چهره افراد مختلف میانگین بگیره. این میانگین بر اساس یک سری ویژگی‌های تناسب چهره، اجزای مختلف، فاصله اونها و چیزهای مختلف صورت میگیره به صورت نرم افزاری. این رو شما میتونید آنلاین برید خودتون چهره‌های مختلف رو امتحان بکنید و میانگین اون چهره‌ها رو بگیرید. من این چهره‌ها رو انتخاب کردم. این چهرهایی که پشت این میبینید رو انتخاب کردم و از اونها میانگین گرفتم و برام جالبه که شما نتیجه میانگین چهره افرادی رو که تو این تصویر میبینید رو ببینید. این چهره است. این چهره نه تنها هیچ شباهتی به هیچ کدوم از افرادی که ما عکسشون رو انتخاب کردیم نداره، بلکه یک ویژگی اضافه هم داره که دوباره هیچ کدوم از اون داده ها ندارن و اون هم تقارن فوق‌العاده این چهره است که یکی از ویژگی‌های چهره زیبایی که انسان درک میکنه. پس چه اتفاقی داره میفته؟ میانگین گرفتن نه تنها هیچ اطلاعاتی در مورد اون داده‌های پراکنده به ما نداده، بلکه یک ویژگی‌هایی هم اضافه کرده که اون داده‌ها نداشتن. 1. میانگین هیچ کس نیست و هیچ کس میانگین. شما وقتی از ابعاد مختلف برای یک پدیده، برای یک متغیر میانگین میگیرید، عملاً چیزی که میسازید با هیچ کدوم از اونها فیت نمیشه. ما آزمایشمون رو ادامه دادیم و یک پرسشنامه طراحی کردیم برای دوستانی که ایمیلشون رو موقع
ثبت نام وارد کرده بودن ارسال کردیم. توی این پرسشنامه 4 سوال پرسیدیم توی 2 دسته. سوال اول این بود که وزن شما چقدره؟ وزن خود شما چقدره؟ سوال دوم این بود که توی زندگیتون چقدر احساس خوشبختی میکنید؟ احساس خوشبختی میکنید، یعنی درکی که از وضعیت خودتون داری مبتنیه بر اینه که من الان خوشبختم. توی دسته دوم سوال پرسیدیم که فکر میکنید میانگین وزن بقیه شرکت کننده هایی که توی رویداد تدکس هستن چند کیلوگرمه؟ و باز سوال آخر این که فکر میکنید چند درصد از افرادی که توی تدکس با شما شرکت خواهند کرد توی زندگیشون احساس خوشبختی میکنن. اول بریم سراغ وزن. طبق اظهار نظر کسایی که توی پرسشنامه ما شرکت کرده بودن، میانگین وزن خودشون 72.5 کیلوگرم بود که به نظر میاد یه مقدار خیلی خوبیه و خیلی تصور چاقی از ایرانی ها یا کسایی که توی این رویداد هستن نمیتونه مبتنی بر این داده ها باشه. فکر میکنید میانگین حدس همون افراد در مورد وزن بقیه شرکت کننده های رویداد تدکس که احتمالاً 99 درصدشون رو نه دیدن و نه میشناسن چقدر بوده؟ 3 میلیارد 90 72 کیلوگرم و 300 گرم. فقط 200 گرم میانگین نظرات شما اختلاف داره با اون داده های واقعی، یعنی 0.2%. این آزمایش رو یه دانشمند انگلیسی به اسم فرانسیس گالتون سال 1906 انجام داده بود و از 717 نفر در مورد وزن یک گاو پرسیده بود و تخمینی که اونها زده بودن 1212 پوند به معنای کیلوگرم به معنای وزن بود و وزن واقعی گاو 1208 پوند بود. به نظر میاد که میانگین حدسیات ما در مورد وزن افراد به شدت دقیقه و تقریبا میشه گفت که درست داره کار میکنه. بریم سراغ سوال بعدی. سوال بعدی این که شما چقدر توی زندگیتون احساس خوشبختی میکنید؟ کسایی که به پرسشنامه جواب داده بودن طبق اظهار نظر خودشون از هر 10 نفر 8 نفر یعنی تقریبا 80% اظهار کرده بودن که ما توی زندگیمون احساس خوشبختی میکنیم. فکر میکنید حدسیات همون افراد در مورد بقیه شرکت کننده های رویداد چند بوده؟ 52%. یعنی یک اختلاف نزدیک 35% با مقدار واقعی. این رو بذارید کنار 0.2% خطایی که در مورد وزن داشتید. من دانشمند علوم اجتماعی و تو این حوزه کارشناس نیستم که اعتبار این پیمایش خیلی ساده رو تایید بکنم و بگم از نظر علمی درست بوده، ولی اون چیزی که درک میکنم اینه که ما انسان‌ها موقعی که از مقادیر کمی میانگین گیری میکنیم به شدت درست رفتار میکنیم. شاید این یک دلایل تکاملی داشته. اجداد ما موقعی که میخواستن یک گوزن رو شکار بکنند نیاز داشتن دقیقاً بفهمن که کدوم گوزن وزنش از بقیه گوزن‌ها بیشتره که برن سراغ اون. شاید. ولی به نظر میاد وقتی در مورد متغیرهایی که توی پیرامونمون هستن و متغیرهای کیفی هستن یا خیلی خوشبینیم یا خیلی بدبین، در هر صورت اشتباه زیادی میکنیم، مثل احساس خوشبختی که یک متغیر کیفیه. این اتفاق نه تنها در درک ما از دنیای پیرامونمون اتفاق میفته، یعنی میانگینگیری اشتباه، بلکه توی ابراز و توی نمایش دادن خودمون توی دنیای پیرامونمون هم اتفاق میفته. ما وقتی خودمون رو میخوایم نمایش بدیم، میانگین‌هایی رو از خودمون نمایش میدیم که میانگین‌های واقعی نیستن و با اون چیزی که واقعا هستیم فاصله زیادی دارن. من لحظه‌ای که داشتم این پرزنتیشن رو آماده می‌کردم، تایملاین اینستاگرام و تایملاین توییترم رو همزمان باز کردم. عکس سمت راست، پست سمت راست، پست عکسی بوده که توی اینستاگرامم بود و عکس یک حیات خیلی با صفای رنگی رنگی رو وسط شلوغی تهران و تو اون آلودگی نشون میده با یک کپشن خیلی احساسی، و سمت چپ توییت رو مشاهده میکنید که نوشته میترسم از شهر میترسم، بس که حالت آدم‌ها من که چیزی برای از دست دادن ندارم شده.
اختلاف این دوتا رو ببینید. معروفه سوشال مدیاها افراد ابرازهای مختلفی اونجا میکنن. توی اینستاگرام ما سعی میکنیم خودمون رو آدمهای کول، لاکچری، خوشبگذرون، خوشبختی نشون میدیم. توی توییتر سعی میکنیم آدمای قرقروی، بدبخت، منتقد، خیلی آدم حسابی خودمون رو نشون بدیم. من برای اینکه تفاوت این دوتا رو خیلی کامل براتون نشون بدم، فقط کافیه به عکس آواتار آرش توی این دوتا سوشال مدیا اشاره بکنم. نگفته پیداست که آرش سمت راست کسیه که اون عینک معروفش رو زده، بسیار آدم کولیه، توی سفر 40 روزه خودش به دور دنیا داره عکس میکنه، و آرش سمت چپ کسیه که از زیر جمعیت مترو دروازه دولت تهران کشیدیمش بیرون. 2. مغز ما در درک پیرامون و ابراز خودش برای دنیای بیرون میانگینگیر ناواردیه، عمدن آگاهانه یا ناآگاهانه. در هر صورت ما داریم از خودمون میانگین‌هایی رو نشون میدیم یا میانگین‌هایی رو از جامعه درک میکنیم که به نظر میاد مغز ما به خاطر کیفی بودن اون متغیرها داره اشتباه میکنه. ما توی زندگیمون همیشه با 2 سوال اساسی مواجه هستیم که این 2 سوال اساسی خیلی موقع حالتهای روحی و روانی ما رو تنظیم میکنه. من اینجام تا اینو بگم که برای پاسخ دادن به این 2 سوال ما میانگین‌های اشتباهی میگیریم و بر اساس اشتباه شناختی که اتفاق میفته توی این میانگینگیری باعث میشه که زندگیمون رو و خودمون رو گم بکنیم. سوال اول اینه که ما چه هستیم، الان در چه وضعی هستم، و سوال دوم اینه که من باید چه باشم یا وضعیت ایدئال و مطلوبم چیه. تجربه شخصی من این بوده که ما در پاسخ دادن به سوال اول میریم سراغ میانگین‌های بدبینانه، یعنی که من الان توی چه وضعیتی هستم، و در پاسخ دادن به سوال دوم این که باید چه باشم یا چه الگویی باید داشته باشم میریم سراغ میانگینگیری‌های خوشبینانه. برای مثال زندگی ما ابعاد مختلفی داره. ما هر لحظه ذهن ما برای پردازش حجم انبوه داده‌هایی که از دیگران و عملکرد خودمون داریم شروع میکنه به میانگین گرفتن، و توی میانگین گرفتن این خطاهای شناختی رو باهاش مواجه میشیم. میانگینی که میگیریم زندگی‌های دایره‌ای صافی هستن که یا خیلی کوچیکن یا خیلی بزرگن، در حالی که توی زندگی واقعی تک تک ماها اتفاقی که میفته خط یک مسیر بسته دندانه داره. زندگی ماها خیلی موقع‌ها چیزای خیلی خوبی داره، خیلی موقع‌ها چیزای خیلی بدی داره، ولی موقعی که ما داریم از زندگی بقیه درک می‌کنیم یا خودمون رو می‌خوایم نشون بدیم، شروع می‌کنیم به میانگین گرفتن از این دایره‌های صاف، در حالی که زندگی ما یک زندگی دندانه داره. دوستان، ما توی جامعه‌ای زندگی می‌کنیم که مدام روایت‌های میانگینگیرانه بسیار بدبینانه یا خوشبینانه‌ای داره توش پمپاژ میشه. از جوان ایرانی یک تصور، یک میانگینی میسازن که فرض کنید تحصیل کرده، نتونسته کار خوبی پیدا بکنه، حقش رو خوردن، با خانواده‌اش مشکل داره، نتونسته مسافرت کنه، جوونی کنه، از لحاظ مالی مشکل داره، و این میانگین مدام از ابعاد مختلف گرفته میشه، کوچیک میشه و ما مدام به خودمون این رو تأیید میکنیم و تاکید میکنیم که من هم مثل همون میانگین دایره‌ای صاف کوچیک هستم. من از تحلیل داده‌های رفتاری مشتریان کسب و کارهای مختلف این رو یاد گرفتم که هیچ کس میانگین نیست و میانگین هیچ کس. داستان‌های میانگین دایره‌ای فقط توی قصه‌ها و افسانه‌ها پیدا میشه. توی سخنرانی دولتمردا، توی سریال‌های تلویزیون صدا و سیما، توی تبلیغات ماهواره‌ای، توی تایملاین اینستاگرام، شاخه‌های اینستاگرام، توی فیو استارخورهای توییتر، ما هممون داستان‌های ناگفته‌ای داریم که هیچ داستان میانگین دایره‌ای نمیتونه هیچ کدوم از اونها رو روایت کنه. متشکرم.